به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و عرض ادب دارم خدمت شما حضار گرامی، هم بزرگان، محاسن سفیدان، نوجوانان، جوانان، ورزشکاران و ورزشدوستان. خیر مقدم می‌گویم تشریف آوری شما را زحمت کشیدید، از راه دور و نزدیک تشریف آوردید، مقدمتان گلباران. جا دارد تشکری ویژه نماییم از مسئولین برگزار کننده این تورنمنت که زحمت کشیدند و قابل دانستند که ما لحظه در جمع شما و در بین شما باشند. دستشان درد نکند. و همچنین جا دارد تشکری نمایم از همکار خودمان جناب دکتر صاحب نور احمد زاهدی که این دور تورنمنت را در حمایت مالی نمودند. جهان سپاس و تشکر. حمایت و تشویق جوانان و ورزش از جمله مسئولیت همه ما و شما می باشد که باعث ترویج بیشتر ورزش در جامعه می گردد. چنانچه که گفتند ورزش عملی است که در آن هم رفاقت است و هم رقابت. ما و شما امروز شاهد هستیم که دو تیم بین ذاکر حسین و طالب حسین هم برادر هستند و هم در فاینال رفتند. چقدر زیباست. ما اگر رقابت نمی داشتیم تیم برنده نمی داشته باشیم. و در اینجا ما برای هر دو تیم در فاینال یافتن از صمیم قلب تبریک عرض می‌کنیم. ورزش ضامن صحت است. ورزش عملی است که باعث تقویت فیزیکی و روحی می‌گردد. این دو قسم مکمل همدیگر است. اگر شخص دارای صحت فیزیکی کامل باشد اما صحت روانی آن دچار مشکل باشد، اون شخص از لحاظ طبی شخص معیوب در جامعه خواهد بود. و شخصی که دارای صحت روانی کامل باشد، صحت فیزیکی آن دچار مشکل باشد، باز هم از لحاظ طبابت شخص کامل یا سالم نخواهد بود. بنابراین ورزش باعث تقویت صحت روانی و فیزیکی می‌گردد. چنانچه همه ما و شما شاهد هستیم در دنیا در جهان هزینه گزافی که روی ورزش هزینه می‌گردد و معاش گزافی که یک بازیکن از ساحه ورزش به دست می‌آورد هیچ یک مشاغل امروزی قادر به پرداخت این چنین هزینه گزافی نخواهد بود. همه اینها بیانگر اهمیت ورزش در جامعه میباشد. بیشتر از این متصدی اوقات شریف شما نخواهم شد. در آخر یک اعلان تجارتی خواهم داشت یا تبلیغاتی خواهم داشت. کلینیک دندان مولا علی و کلینیک دندان کرمی دارای پرسنل مجرب، ورزیده و تحصیل کرده، دارای تجربه 14 ساله در بخش تداوی دندان می باشد. اکنون در خدمت شما دوستان عزیزان در حضرتان قرار داریم. دوستانی که از این لحاظ مشکل داشته باشد در خدمتشان هستیم و خدمت شما عرض شود بروشورهایی که برای شما توضیح گردیده. کسی که این بروشورها داشته باشد و کلینیک ما مراجعه نماید 20% تخفیف برایشان در نظر گرفته باشد. فرض کن اگر هزینه تداوی دندان شما 1 لک باشد 20,000 روپیه شما مفاد بردید و تخفیف گرفتید. جهان سپاس از تشریف آوری شما از مسئولین برگزار کننده این تورنمنت. ممنونم.